آیا شما میدونستید که در انتارکتیدا تقریبا در چوقری 1 کیلومتر حیات وجود دارد و در باره جایهایی که از آن صداهای دهشتناک جهنم به گوش میرسد یا مرکز اپیدمی صدموی رادیاسیونی این و دیگر جایهای واقعا دهشتناکند و آدمان به آن جایها نمیدرویند اما با شرافتی کامیراها ما میتوانیم ببینیم و شنویم که در آن جایها چی روی داده ایستاده است من به شما 4 حالت را نشان میدهم که کامیرا و میکروفون ها به کار انداخته و به دهشتناک ترین جایها آویزان کرده شده اند سلام دوستان عزیز خوش آمدید به کانال نکاتوب در کانال ما آبونه شده زنگلا رو پخش نمایید یک لایک دیگر و مننوار رو آغاز میکنیم رفتیم دوستان شما تماشا و رقابت های ورزشی جالب رو همراه با یک ایکس باس هم جالب تر کنید لکسیاسی آسان پر کردن و گرفتن مبلغ از تمامی گوشه و کنار دنیا و کوفیسیانت های بلند و مهمتر از همه بونوس تا $100 با پروموکد نکا معلومات های لازمه در کامنتاریا و با شما موفقیت خواهانیم کنی انتارکتیدا انتارکتیدا یکی از جایهای پراسرارترین در جهان بوده آن اسرار زیاده را در خود نگاه می‌دارد و نه تنها در روی زمین بلکه در داخل آن اصلا در ماه فوریه سال گذشته آلمان تصمیم گرفتند که خالیگی های زیر یخ انتارکتیدا را آموزند و سوراخ کردند آنها یخ را به چوقری 900 متر به قعر آن سوراخ کردند و کامیرا را به آن فرو بردند اما آنها به یک چیزی غیر چشم داشت دچار شدند زیاده از 30 مخلوقی که با علم نامعلوم بود در آنجا دریافت کردند. اصلا این ناگهان بود. از این رو آلمان هنوز عنیق نفهمیدند که چگونه این مخلوقات در چنین چقوری به نور و اکسیژن زندگی میکنند. اولین بار در تاریخ است که چنین مخلوقات در زیر یخبند انتارکتیدا اینقدر کشف شده باشند. بازیافت به جای جواب ها بیشتر سوال ها را به بار آورد. معلوم نیست که این مخلوق چگونه و کی زیر یخ افتاده است و آنها چند وقت در آنجا بودند و چی قدر هستند. از انتارکتیدا سرد به دهکده تفسون آمریکا میگذاریم. این یکی از مکانهای دوزخ نیست، تنها یک رخنه عمیق در شتات نوادا ایالات متحده آمریکا میباشد. در اونجا چشمه گیوترمالی پر از آبی خیلی گرم در حرارت تقریبا 93 گرادوس پد سلسیا جایگیر است. چوخری این چاه 15 متر میرسد و 9 مترش از آبی قریب جوشان پر میباشد. عموماً این مکان با دهخانه واقعی جهنم نه تنها با حرارت دهشتناک بلکه با دود و فریاد نیز مانندی دارد. چند سال پیش یک یوتیوبر تصمیم گرفت که آزمایش گذراند و آیفون خود را قوتش را سنجد و برای آزمایش تستی محض دگ گرمی آمریکا را انتخاب کرد. جوان آیفون را با درون در خط درازی ماهیداری بسته سبت را فعال کرد و بعدا تلفن را با آب با واسطه درون در آورد. در گاوب اول یگان صدای عجایب ثبت نشده است. بار دوم بلاگر پس از غرق کردنش در آب تلفن را از بلندی بلندتر پرتاب کرد. گجت ناگهان با ثبت داد و فریاد دهشتناک شروع کرد که این گریه ها با گریه های انسان شباهت داشت. بلاگر حتی چیزی با زبان انگلیسی شنیده است و او چنین می‌نمود که این گریه ها برای کمک فریاد می‌زند. این ثبت ده ها ثانیه دوام میکند و بعد از آن قطع میشود. اما این چی میتواند باشد دوستان عزیز؟ کامنتر در اختیار شماست. نانایمو اگر ما باز هم به شمالتر رویم ما در کانادا به آخر میرسیم که در جزیره وانکوور شهری نانایمو جایگیر شده است که باز اهالی بودنش دومین شهر در جزیره میباشد و آن که یک رزلومی دهشتبار وجود دارد در اصل آن آنقدر هم بعضی کنچوهش به وایمه نه آنقدر کلان و چقور به نظر می نماید اما در حقیقت بری آن به 70 سانتی متر و چقوری رزلوم معلوم نیست ولی در بعضی جایها آن به 1 کیلومتر می رسد ساکنان محلی میگویند اکثر وقت آدمانه بر از لون فرو رفتند که کسی به آنها کمک کردن نتوانسته است و آنها در پایان این چقوری در موندند. یک بلاگر تصمیم گرفت که تفتیش کند که در قعر این جای دهشتبار باز چی پنهان شده میتواند و گوپرو را درست کرد آن را به ریسمان خیلی دراز وصل کرد و کامیرا را فعال کرده به پایان پس کردن را شروع کرد. با دلیل ویژگی های چقوری رزلوم رسیدن به پایان مشکل بود اما پس از 4 ساعتی کوشش بلوگر کامیرا را به عمق تقریبا 500 متر فرو درآورده است
در آنجا هیچ یک چیزی غیر عادی نیافت، اما خودی کادرها تا حال آدم را به دهشت می آورد. گذشته از این تصور کنید که رزلام ها تا چی اندازه چخور بوده می توانند و آدمان به آنها افتادنشان ممکن است، در حالتی که شما می توانید حتی به یک چاهی عادی افتید. حتی اگر شخص با چاهی که چند متر چقور از افتاد مستقلانه بیرون برآمدن برای او نهایت دشوار خواهد بود. و در باره چاهی که در چقوری ده متر جایگیر است چی فکر دارید؟ مرد با نام مایکل میخواست بدوند که در چنین چقوری این چاه چی را یافتن ممکن است و او به یکی از چقورترین چاهای طبیعی رفت. خودی او به پایان نفرامد، بلکه کامیرا را در آنجا فرو آورد. پس از فرو آمدن طولانی کامیرا نهایت به آب میرسد و ما میبینیم که آن چیزی که در آنجاست تماما خورد است و کامیرا چقورتر و چقورتر به چاهی دهشت‌آور غرق شدن میگیرد. آبی آنجا به قدر کافی تازه و صاف است. سنگ‌های خوابیده را دیده میشود و چوب‌های افتاده را که آنها را میبرارند. نهایت ما فاونای محلی را میبینیم، ساکنان آبی شفاف. آنها به نظر ما نابینا هستند، چون که روشنایی آفتاب به چنین چقوری تقریبا نمیرسد. سبب نابینا بودنشان هم همین است. در اینجا یگان هیولای گوناگون رو وجود داشتنش رو نوار کردن نتوانست، اما این مهم نیست. حتی خودی همان کادرهای فروروی و مانند فرامدن به چنین چاهی چقور دیگر چیز دهشتناکتر بودن نمیتواند. حالا که درباره آدم که تصادفاً با آنجا افتیدنش ممکن است، تصور کردنش دشوار است. تماشابینان گرامی، نواری ما اگر به شما پسند آمده باشد، دست گیر کنید با لایکاتون و با دوستانتون طریق شبکه‌های اجتماعی پهن کنید. تا نواری آینده در پناه الله باشین. خیر.